سلام، خوش اومدیم به برنامه من. امروز میخوایم با هم دیگه یه چیزکیک خیلی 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 خوشمزه درست کنیم. چیزکیک کاراملی. یه چیزکیک لیوانی خیلی راحت و خوشمزه. امیدوارم که دوست داشته باشین. تا آخر برنامه منو همراهی کنید. قبل شروع یه لایک خوشگل برای من بذارید. میریم برای شروع. خب بریم با هم دیگه من مواد رو بهتون معرفی کنم. خب اول از همه حتما به سیروپ کارامل احتیاج داریم برای این دسر. شما میتونین ایرانیش هم تهیه کنین، مارک استنیج، کیفیتش هم خوبه. حدود 2 قاشق غذاخوری سیروپ میخواد. من از سیروپ وانیل دارم استفاده میکنم. شما میتونید از وانیل شکری یا همین وانیل مایع یا همون عصاره وانیل هم استفاده کنید. بیسکویت پیتیفور رو دارم. همه مقدارها رو توی دیسکریپشن همه رو توی دیسکریپشن همه مقدارها رو کامل براتون می‌نویسم. بیسکویت پیتیفور شیری وانیلی داریم. خامه قنادی دارم. پنیر ماسکارپونه، میتونین پنیر خامه‌ای هم استفاده کنین. لیوان سرو. خب احتیاج داریم به حدوداً 1 قاشق غذاخوری به ژلاتین. خب میدونین که طرز تهیه ژلاتین من از ژلاتین پودری استفاده کردم. به صورت بماری گذاشتم روی حرارت بخار آب و به این صورت مایع در آوردم. شما اول حتما ژلاتینتون رو توی ظرف مورد نظرتون میریزین، روش آب سرد میریزین، هم میزنین، ژلاتینتون سفت میشه، کاملا سفت میشه. بعد روی حرارت بخار آب میذارین و به این صورت مایعش میکنین. بریم شروع کنیم. خب بیسکویت های پیتیفور یا هر بیسکویتی رو که خودتون انتخاب میکنین توی بلندر میریزیم که کاملا آسیاب و خرد شه. اگر بلندر هم نداشته میتونید اون رو توی کیسه فریزر بریزید و یا کیسه های زیپ دار و با گوشکوب حسابی اون رو خرد کنید یا با وردنه روی اون انقدر بیارید که کاملا پودر و خرد شه. این چیزکیک احتیاجی به کره نداره. این رو کافیه که 1 روز قبل توی یخچال بذاریم. این بیسکویت با فیلینگ پنیری که داره کاملا نرم و خوشمزه میشه، یعنی احتیاجی به کره نداره. یک نوع چیزکیک هم داریم که حتما باید اون رو با کره مخلوط کنیم. خب ما لایه پایین کاپ شات و یا لیوانمون رو از بیسکویت پودر شده میریزیم. حدوداً 3 قاشق غذاخوری و اون رو حسابی با گوشکوب 1 دست میکنیم و صاف میکنیم. حالا ما میخوایم فیلینگ پنیریمون رو درست کنیم. ظرف مورد نظر رو انتخاب میکنم. پنیر ماسکارپونه، میتونید از پنیر خامه‌ای هم استفاده کنید. خامه قنادی یا خامه فرم گرفته شده و خامه شیرین رو بهش اضافه میکنم. اگر شما از خامه صبحانه یا خامه معمولی میخواین استفاده کنین حتما باید با شکر اون رو به صورت خامه فرم گرفته شده در بیارید. خب من سیروپ کاراملم رو اضافه میکنم. حدوداً 2 قاشق غذاخوری. چون سیروپ و وانیلی که من دارم توی این دسرم استفاده میکنم شیرین هستن، من دیگه به هیچ عنوان از شکر استفاده نمی کنم. وانیل مایع یا سیروپ وانیلم رو اضافه میکنم. 1 قاشق غذاخوری حدوداً و با همزن برقی حسابی مواد رو با هم دیگه هم میزنم. و در آخر ژلاتین بنماری شده و آب شده رو بهش اضافه میکنم.
خب لایه میانی رو با قیف، من با قیف ماسوره ساده مواد فیلینگ پنیریمو داخل قیف ماسوره ریختم و به صورت یک لایه روی بیسکویت ها قرار میدم. خب الان ما میخوایم که دسرمون رو داخل یخچال بذاریم. اگر شما اجازه بدین که یک شب توی یخچال بمونه خیلی طعم بهتری میگیره. خب میدونین چیزکیک ها انواع مختلفی دارن. این چیزکیک ما چیزکیک یخچالی بود، یعنی داخل فرن نمیره، تخم مرغ نداره، یه چیزکیک راحت که سریع آماده میشه. فقط بهتره که حتما یک شب توی یخچال بمونه. بهشون چیزکیک کاپی، شاتی و یا لیوانی میگن. آماده شد، بریم تست کنیم ببینیم چه مزه شد. راستی که چیزکیک انواع مختلفی داره. این چیزکیک کارامل بود. خیلی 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 خوشمزه شده. امیدوارم که درست کنین، دوست داشته باشین. حتما کانال ما رو سابسکرایب کنین، زنگوله رو فعال کنین، لایک کنین. از طریق کامنت ها هم جوابگوی همه سوالاتتون هستم. تا برنامه بعد، خدا نگهدار.